شرکت IRS مسئول نگهبین و پولچینی در شورای دوشنبه خوجند چنوق یگانه روی زمینی بین شمال و مرکز تاجیکستان 5 ینور خبر داد که روی دوشنبه چنوق شده است کارمندان فیلیال شرکت پیامد ترمه‌ها را برطرف، راه‌ها را از برف تازه و با مواد ضد لغزش کارکرد نموده ایستادند. ولی شرکت در اطلاعش می‌افزاید که با مقصد ایجاد نکردن مانع به حرکت دیگر واسطه‌های نقلیات خاصه اتومبیل‌های سبک‌رو برای فوره و نقلیات پرتیبدار محدودیت جاری شده است. شرکت آیرس از نیمه دوم روز 4 ینور به حرکت ماشین‌های سبک‌رو توسط این شورا اجازه داده بود. برفریزی شدید از 1 ینور حرکت نقلیات را توسط شورای دوشنبه خوجند چنوق مشکل کرده است و این را الکی چند دفعه باز بسته و گشوده می شود. شب 3 ینور شرکت آیرس در پی فرآمدن 14 ترمه و در بندی برف ماندن 26 ماشین تصمیم گرفت که حرکت تمام نمود نقلیات را در این شورا موقتا تا زمان برطرف کردن ترمه ها باز دارد. اگنتی هواشناسی تاجیکستان میگوید خطر فرآمدن ترمه ها در راههای کوهستان از جمله در راه دوشنبه خوجند دست کم تا 6 ینور باقی میماند. کمیته حالتهای فوق‌العاده به این دلیل از رانندگان خواسته است که از حد اکثر احتیاط کار بگیرند و بدون ضرورت به سفر نبرایند، به ویژه با راههای کوهستان. شورای دوشنبه خوجند چنوق با نزدیک 300 میلیون دلار قرض خطای نفسازی شده از سال 2009 مسئولیت نگهبین و پولچینیش به شرکت آیرس واگذار کرده شد. در حال حاضر این یگانه راه پولکی در تاجیکستان است.